حتما شنیدید که میگن SSD ها عمر مفید دارن و بعد از یه مدت زمانی دیگه نباید ازشون استفاده بکنیم. ولی این مدت زمانه چقدره؟ موقع خرید از کجا میتونیم بفهمیم که این عدد چقدره؟ و بعد اگر یه SSD رو کامپیوترمون داریم و داریم ازش استفاده میکنیم چقدر از این مدت زمانش رد شده؟ اینو به سال میگن، به یه واحد دیگه میسنجن. قضیه چیه؟ امروز با من همراه باشید، قراره همه توضیحاتی که لازم دارید رو بهتون یاد بدم و بعد بهتون میگم چطوری از روی کامپیوترتون میتونید عمر مفید SSD تون رو ببینید و ببینید که چقدرش گذرانده شده یا رفته. با من همراه باشید. سلام، من اردشیر کابینی ام، اینجا کانال چهارراه کامپیوتره. خوش اومدید به کانال خودتون. امروز قراره در رابطه با عمر مفید SSD ها صحبت کنیم. لکسار، کروشیال، سامسونگ و HP 4 تا جعبه SSD من اینجا دارم و هیچ کدومشون، تاکید میکنم هیچ کدومشون، روی جعبهشون هیچ حرفی از این که عمر مفید SSD شون چقدره، اصلا عمر مفید داره نداره و مشخصاتش نگفتن. تنها چیزی که روی جعبهشون ذکر میکنن اینه که از چه تکنولوژی استفاده میشه، بعضیاشون میگن، و یه نهایت سرعتی به شما میگن. پس با دیدن جعبه نمیتونید این اطلاعاتو کسب بکنید. حتی از تو وبسایت فروشنده آمازون، دیجیکالا فرقی نمیکنه، از تو این سایت ها هم نمیتونید ببینید. باید قبل از اینکه بخواید برید SSD رو بخرید حتما برید از سایت سازنده، یعنی اگه کروشیال از سایت خودش، سامسونگ از سایت خودش، لکسار از سایت خودش، برید ببینید که مقدار عمر SSD تون چقدره. حالا این عمر SSD رو با چی میسنجن؟ با یه واحدی به اسم TBW، ترابایت ریتن، یعنی مقدار دیتایی که قراره روی این هارد دیسکتون نوشته بشه و این عمر مفید رو داشته باشه. مثلا اگر نوشته بود 300 ترابایت ریتن، یعنی شما میتونید تا 300 ترابایت اطلاعات روی این دیسک بنویسید. فقط زمان نوشتن مهمه و خوندن اصلا مهم نیست. شما اگه یه دیسکی دارید که روش چیزی بنویسید و هر چقدر میخواید از روش بخونید و از روش دوباره نوشتن نداشته باشه، عمر خیلی بیشتری داره تا یه دونه دیسکی که مدام در حال کار کردنه. ما اغلب دیسک SSD رو میگیریم برای ویندوزمون استفاده میکنیم. خب ویندوز هم کلی اطلاعات مینویسه، پاک میکنه اینا. و من خیلی راهکار شنیدم میگم پیج فایل رو ببرید بذارید جای دیگه، کلی از این راهکارا میدن که عمر SSD تون بیشتر بشه. ولی بچه‌ها عمر SSD به اندازه کافی زیاد هست، اصلا لازم نیست این کارو بکنید. شما تنها نکته‌ای که به نظرم خوبه بهش حواستون باشه و رعایت کنید اینه که موقع خرید SSD بالاترین ظرفیت ممکنی که میتونید رو خریداری کنید. یعنی اگه بین 120 و 240 موندی حتما 240 رو بگیر. اگه بین 240 و 500 موندی حتما 500 رو بگی. اگه بین 500 و 1 ترابایت موندی 1 ترابایت رو بگی. چرا؟ چون وقتی مقدار بالاتری میخری عمر مفید اونم 2 برابر میشه. عمر مفید SSD 1 ترابایت نسبت به 500 2 برابره. ولی یه چیز دیگه هم هست، توی هر برندی این عدد فرق میکنه. مثلا من کروشیال دارم، سامسونگ هم دارم. تو سامسونگ و کروشیال این عدد فرق میکنه. تو سامسونگ من مثلا 1 ترابایتش 600 TBW، در حالی که کروشیال من 1 ترابایتش فکر کنم 300 TBW، یه اینجور چیزیه اگه اشتباه نکنم. حالا تو کامپیوتر اینو دقیقش نشونتون میدم. این که 2 برابره که شک ندارم، ولی در مورد مقدار ظرفیتش تو کامپیوتر حالا کامل بهتون نشون میدم. پس دنبال این راهکارهایی که حالا اینو ببریم اینور اونو ببریم اونور کمتر استفاده بکنیم و اینا نباشید. یه دونه SSD خوبه مثلا 500 10 سال واسه شما کار میکنه. بس دیگه اون مگه چقدر میخوایم استفاده کنیم؟ 10 سال واقعا زمان خیلی خوبیه برای کارهای روزمره. من که الان دارم کلی وقت با کامپیوترم، 1 سال خورده دارم از SSD استفاده میکنم، فقط 5% عمر مفیدش تلف شده و هنوز بقیهش مونده. 5% برای بیش از 1 سال. خیلی هم خوبه. دیگه پرحرفی نکنم، بریم تو کامپیوتر بهتون یاد بدم چطوری میتونید این رو ببینید و بعدم توی وبسایت‌های سازنده بهتون نشون بدم این مشخصات رو که اگه خواستید خرید کنید حتما قبلش برید این موارد رو چک بکنید. امیدوارم ویدیو رو دوست داشته باشید. بریم شروع کنیم. ببینید من 2 تا SSD دارم توی این کامپیوترم. یه دونه این SSD کروشیال 1 ترابایت مدل P2 و یه دونه هم SSD سامسونگ EVO 970 EVO پلاس 500 گیگابایت دارم. درسته؟ حالا بریم مشخصات اینا رو اول از توی وبسایتشون ببینیم که TBW که خود شرکت سازنده اعلام کرده چقدره. خب ببینید این برای کروشیال P2 SSD مدل 1 ترابایت بود مال من. اینجا بیایید پایین نگاه کنید، کامل نوشته 1 ترابایت 300 TBW
میتونی ازش استفاده بکنی. سرعت رید و رایتش رو هم که اینجا نوشته میتونم ببینم. پس برای این مدل 300 TBW هستش. EVO 970 هم چی؟ EVO 970 سایتش میشید مدل 500 رو که انتخاب کنید. اینجا یه چیزی نوشته، حواستون باشه گول نخورید. گفته برای مدل 2 ترابایت 1200 TBW. این 1200 TBW برای همه نیست، فقط برای مدل 2 ترابایتشه. برای 1 ترابایت نصفش میشه، برای 500 هم میشه 1/4، ولی پایین‌تر که بیاید اینو قشنگ مشخص کرده. توی این قسمت وارانتیش نگاه کنید، گفته برای 300 TBW یا 5 سال این رو گارانتی میکنه که استفاده بکنید. اگر به 300 TBW نرسید 5 سالتون میتونه بیشتر بشه، وقتی مصرفتون کم باشه اون عدد میتونه بره بالاتر. در مورد توضیح TBW هم اگه خواستید من این وبسایت رو لینکش رو واسهتون گذاشتم. اینجا روش محاسبه رو فرمولش رو گذاشته که چجوری محاسبه میشه با توضیحات کامل. اگه خواستید محاسبه کنید بالا خودتون رو دقیقاً بدونید چجوریه، اینم فرمولش که واسهتون گذاشتم. ولی ما نمیخوایم اون محاسبه کنیم و اینا، روشش خیلی ساده است فهمیدنش. چیه؟ کافی از یه سری نرم افزار استفاده کنیم. من 2 تا نرم افزار بهتون معرفی میکنم و با جفتش هم بهتون نشون میدم. نرم افزار اول نرم افزار کریستال دیسک اینفو. من قبلا در مورد نرم افزار ویدیو ساختم، کلی لینکش واسهتون اینجا قرار میدم. نرم افزار بعدی نرم افزار HW اینفو. این نرم افزار هم نسخه نصبیش یا نسخه پورتیبلش رو رایگان میتونید دانلود کنید و ازش استفاده کنید. من الان تو جفتش بهتون نشون میدم. اول بریم سراغ کریستال دیسک اینفو. خب ببینید اینجا کافیه فقط درایوتون رو انتخاب کنید. درایو C من SSD 2 ترابایت من هستش. درایو C رو که باز میکنم نگاه کنید اینجا مشخصات رو کامل نوشته. SSD 1 ترابایت من اینجاست، ببخشید 1 ترابایت من اینجاست و این برای ما مهمه. توتال هاست رایتس برای من الان 20 ترابایت نوشته شده، یعنی 20 TBW از 300 TBW که میشد استفاده بشه استفاده شده. همونجوری که میبینید اینجا داره هلتش رو من 96% نشون میده. یعنی چی؟ یعنی من 1 سال از این SSD دارم استفاده میکنم و تا حالا فقط 4% رو استفاده کردم و خیلی راحت. پس میبینید این حسی که میگم آی SSD زود خراب میشه و اینا چرت و پرته. آقا من 1 ساله هر روز این کامپیوتر من روشنه. نگاه کنید چقدر کار کردم باهاش. فقط 20 TBWش از 300 TBW رفته. خیلی راحت میتونم سالها از این استفاده بکنم. با همین معیار برم جلو فکر کنم 10 سال من میتونم از این دیسکم استفاده بکنم، حتی بیشتر، و هیچ مشکلی هم نخواهم داشت. این برای درایو 1000 گیگ من بودش. برای درایو 500 گیگ هم خب من تقریبا 1 سال از این استفاده کردم، بعد دیگه ویندوزمو منتقل کردم اونور، از این برای چیز دیگه استفاده میکنم. این فقط 10 TB یا ترابایت ازش استفاده شده، در حالی که 300 ترابایت هم میتونم استفاده کنم. این دوتا، این درسته 1 ترابایته ولی برند ضعیف‌تری هستش و 300 TB بهم میده. اینم با اینکه 500 ولی اینم 300 TB بهم میده. این 10 TBش استفاده شده و هنوز 99% سلامت SSD من هست و میتونم استفاده بکنم. یه نکته هم اینجا دوباره اینو تاکید بکنم، حواستون باشه. ببینید وقتی میخواید برید مثلا جنسی بخرید، SSD بخرید، نگاه کنید این SSD سامسونگه. همه میگن آقا سامسونگ الکی داره پول اسمشو میخوره گرونتره اینا. نه، ببینید مثلا رو مدل 1 ترابایتش 600 TBW به شما میده، در حالی که این یکی SSD که کروشیال هم برند خیلی خوبیه 600 رو مدل 2 ترابایتش به شما میده. خب این کوچکترین فرقیه که داره، تازه به غیر از سرعت و همه چیزای دیگه که باید حواستون باشه. پس یه تفاوتی که میکنه دلیل داره این تفاوته. خب بریم سراغ نرم افزار دوم. نرم افزار HW اینفو 64 رو اجرا میکنم. میره شروع میکنه اطلاعات سیستم رو درآوردن. این نرم افزار خیلی خوبه که ریز به ریز اطلاعات سیستمتون رو هم میتونید ازش در بیارید. نگاه کنید اینجا مشخصات خیلی کامل از سی پی یوتون بهتون میده، تکنولوژیایی که توش استفاده شده، مادربردتون، جی پی یوتون، بعد سرعت و چقدر از هستتون داره استفاده میشه اینا رو میده. حالا به اینا کار نداریم، شاید بعداً یه ویدیو جداگونه واسه این ساختم. میایم اینجا توی قسمت درایوز بازش میکنیم. نگاه کنید اینا ساتا درایوهای من هست، این یکی NVMe هم هست، NVMe هم هست. NVMe باز میکنم، این مدل کروشیال هم هستش. میام پایین، اینجا همون مقدار رو نوشته، توتال هاست رایتس رو واسه من نوشته. تو یکی مدل هم همینجور میام پایین توتال هاست رایتس رو نوشته، میزان سلامت رو هم اینجا گذاشته. پس با این نرم افزار هم خیلی راحت میتونید این کار رو انجام بدید. خود شرکت های سازنده هم نرم افزار مخصوصشون رو دارن، ولی که پیشنهاد میکنم اگر اون نرم افزار داره نصب کنید. مثلا سامسونگ رو نرم افزار داره و میتونید نصب کنید و خیلی کارهای دیگه هم بهتون اجازه میده که استفاده بکنید و انجام بدید.
یه نکته دیگه هم که هست این که فکر کنم ویندوز 10 از سال 2020 به بعد و ویندوز 11 هم که داره خودش اگر عمر SSD تون رو به اتمام باشه بهتون اخطار میده و پیغام میده که آقا SSD تون داره عمرش تموم میشه و حتما این رو عوضش بکنید. پس خیالتون از این بابت راحت باشه، حتی اگه چکم نکنید مشکلی پیش نخواهد اومد. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره و راههای حمایت مالی توی توضیحات هست. حمایت معنویتون هم اینه که ما رو به دیگران معرفی کنید. مرسی، فعلا خدا نگهدار.